سلام بانوی ترانه های ناتمام. میدانی دلم میخواهد این ترانه هیچ وقت تمام نشود. دلم میخواهد آنقدر واژه بسازی که دستان من تا دنیا دنیاست برای از تو نوشتن بخوارد و آنقدر بنویسم که سرانگشتانم پینه ببندد. سکوت بد چیزی است بانو، بد چیزی. درست است که سکوت سرشار از سخنان ناگفته است. درست است که باید حرف سکوت را شنید. درست است که اما ببین، سکوت فقط زمانی معنا دارد که میان دو فریاد نشسته باشد. سکوت وقتی معنا دارد که آنقدر کلام توی دلت هست که واژه‌مند کردنش ممکن نیست و تو در گستره این ناتوانی که دلالت بر همه ناتوانی‌های روح بشر دارد تمام سخنت را برهنه برهنه توی چشمانت میریزی تا قطره قطره فوران کند. سکوت عاشق از کثرت کلام است، نه از سختی سخن. سکوت عاشق به گفتگو تکیه دارد، نه به سکون. سکوت ساکت نجواگر هیچ موسیقی آسمانی نیست. چنان که وقتی باشی نبودنت برایم معنا دارد و اگر نباشی نبودنت توالی خرد کننده تلخی خواهد بود. بودنی ترین باید بی برو برگرد. نرو تا باز آمدنی هم در کار نباشد. آنکه می رود دل بازگشت را تا ابد به همراه خواهد داشت و تازه بازگشت هیچ چیزی را درست نمی کند. اصلا من نمیدانم وقتی می شود آمد چرا باید از رفتن دم زد. آن هم آمدنی که پایان نخواهد داشت، که در این راه هرچه نزدیکتر بیایی جاده طولانی تر را فراروی خواهی دید که هدف از این آمدن نرسیدن که همسفری است. همسفرترین. همسفرگی معنای همسفری نیست. همسفرگی آمدنی است که به سراب سفره دل باخته، به پایان، به برکه فریبندود همخانگی. همسفر اما به سفر می اندیشد، به بی‌نهایت جاده و به آرامش بی سکون موج. آنگاه که در گیرودار آمدنهای بی پایانش هزار بوسه بر تن ساحل می ریزد و آواز شوق می خواند. بیشک همسفر نیز سفره فهم می کند. سقفی هم می زند برای این همسفرگی. اما فریب سفره و احساس مسقف را نمی خورد. احساس همسفر سقف ندارد. تا باران یادش نرود که اینجا دو همسفر که تنها به همسفرگی می اندیشند سرسپرده نوازش های هموار اویند. دلت را به دریا بزن بانو. ما برای بارانی شدن به سکون و سکوت برکه نیازی نداریم. اگر طوفان نوح را می‌خواهی دریا را دریا.